افتادگی ناحیه خط فک احتمالاً مشکلی که شما هم دارین باش دست و پنجه نرم میکنین ولی نمیدونین که کدوم راههایی که پیشنهاد میکنن برای شما مؤثره. پس با من توی این ویدیو همراه باشیم که با هم راههای مؤثری که برای بهبود این مشکل هست رو با هم بررسی کنیم. خیلی خوش اومدین به چنل پریا سل. من پریا هستم، کارشناس علوم سلولی مولکولی. امروز ویدیو هیجان انگیز داریم در مورد راههای مؤثر برای افتادگی ناحیه خط فک. نکته مهمی که باید در مورد این قضیه بدونیم اینه که طیف گسترده‌ای از درمان‌ها رو ما پیشنهاد می‌کنن، یعنی از درمان‌های خانگی تا جراحی پلاستیک، ولی باید بدونیم که درمان این مشکل بسیار سخته به خاطر اینکه در حین اینکه داره سن ما افزایش پیدا می‌کنه به دلیل عوامل مختلفی این مشکل به وجود اومده. ما در صورتمون یک ساختار استخوانی داریم و بعد از اونها یک بالشتک‌های چربی و عضله داریم که روی همه اینها رو پوست مثل یک پارچه پوشونده. به ازای هر سالی که میگذره این بالشتک‌ها کوچیک‌تر میشن و ساختار استخوانی پوست تغییر میکنه و بازتر میشه، به خاطر همین پوست شلتر میشه و به اصطلاح داره میفته که این تغییرات در نتیجه افزایش سن، نور خورشید، کشش ها و فشارهایی که ما روی صورتمون میاریم، وقتی احساسات خودمون رو میخوایم بروز بدیم صورتمون رو هی تغییر میدیم و این فشارها و این کشش ها و عواملی که گفتیم باعث میشه که در نتیجه پوست ما شلتر بشه، افتاده‌تر بشه و هر روز احساس کنیم داره به سمت پایین کشیده میشه. اگه بخوایم دقیق‌تر در مورد این موضوع صحبت کنیم، ما دقیقاً 3 پیک در زندگیمون داریم. پیک اول و نقطه اوج پیری اولمون اواخر 20 سالگی و اوایل 30 سالگی هست که در طی 6 ماه متوجه میشیم که صورتمون مثل سابق نیست و انگار داره به جلو کشیده میشه و احساس میکنیم دیگه این اطراف حجمی نداره. دومین پیک ما در اواخر 30 سالگی هست که در این زمان ما در طی 1 ماه متوجه میشیم که یه چیزی از صورت ما سر جاش نیست و صورت ما مثل سابق نیست، که توی این مورد احساس کشیدگی توی پوستمون داریم و احساس میکنیم قسمت شقیقمون صاف شده و همینطور در ناحیه خط فک احساس سنگینی داریم و این تغییرات بسیار شدیدتر و ناگهانی‌تر هستن. و سومین نقطه اوج در اواخر 40 سالگیه که یک شبه حتی اتفاق میفته و افراد میگن که اصلا ما انگار خودمون دیگه نمیشناسیم و این تغییرات بسیار شدیدتر هست. توی این مرحله هست که افراد تصمیم میگیرن که اونو بپذیرن، براش کاری انجام بدن، یا اصلا اونو نمیپذیرن و انکارش میکنن، یا میگن که خب این تغییرات انجام شده ولی ما کاری به کارش نداریم. به هر حال ما 3 نقطه اوج پیری داریم که این تغییرات در این زمانها اتفاق میفته. حالا این افتادگی خط فک بین قله اول و دوم اتفاق میفته، یعنی اگر شما حتی بین قله اول و دوم متوجه نشین، قطعا به قله دوم و سوم که میرسین دیگه حتما متوجه این افتادگی خط فکتون میشین. چه راههایی برای بهبود افتادگی خط فک وجود داره؟ من اول از روش‌های کم تهاجمی‌تر شروع می‌کنم به بالا، روش‌هایی که خودتون هم میتونید توی خونه انجام بدین. علیرغم میل باطنی، اولین راه حلی که می‌خوایم در موردش صحبت کنیم ماساژ صورته. نهایت کاری که ماساژ میکنه اینه که اون افتادگی که در نتیجه جاذبه زمین هست رو به سمت بالا میکشه، ولی این راه حل بسیار موقتیه و شما تا وقتی که این کار انجام میدین این نتیجه رو میبینین و محض اینکه این کار متوقف کنین نتیجه هم از بین میره. توی همین دسته شما میتونین از قلتک ها و درمارول ها استفاده کنین که عکسش رو براتون میذارم و همینطور از قاشق استفاده کنید، به خاطر اینکه اینها در نهایت دارن یک کار انجام میدن و اون هم ریلکس کردن و آزاد کردن عضله‌های صورته و اینکه میان مایع لنفاوی صورت رو به سمت بالا میکشن و از تورم صورت جلوگیری میکنن. اگه دوست دارین که هزینه بیشتری برای این مورد کنین، میتونید از دستگاه‌های میکروجریان استفاده کنین. دستگاه‌های میکروجریان هم به همین صورت هستند که تا وقتی که از اونها استفاده کنین نتیجه بخش هستن و وقتی که استفاده از اونها را قطع کنین دیگه نتیجه نمیبینین. حالا اصلا کار دستگاه‌های میکروجریان چی هست؟ یعنی باعث انقباض عضلات میشه و همینطور باعث حرکت مایع لنفاوی میشه که در نتیجه این دو مورد کلاژن بدن هم افزایش پیدا میکنه و به مرور زمان احساس میکنید که صورتتون حجیم‌تر شده. این دستگاه باعث افزایش گردش خون هم میشن و همینطور که گفتیم باعث میشن که مایع لنفاوی یکجا جمع نشه
و تجمع پیدا نکنه و حرکت کنه به سمت بالا. ولی بازم میگم که تاثیر این دستگاه فقط چند ساعت بیشتر نیست و تاثیرش رو وقتی میبینیم که از اون استفاده کنیم. دسته بعدی از راه حل هایی هستن که توی مطب دکتر انجام میشه و این موضوع کاملا متفاوته، چون که افتادگی خط فک یک راه حل نداره و به خاطر اینکه عوامل مختلفی این مشکل رو وجود آوردن، راه حل های مختلفی هم داره و این مشکل به خاطر تغییر ساختار استخوانی صورت و کاهش چربی‌ها و عضله‌های صورت و همینطور به خاطر اینکه پوست خودش رو ریلکس کرده. پس اگر مشکل شما به خاطر شل شدن پوست صورتتون هست که طبیعی هم هست، به خاطر اینکه ما از اواسط 20 سالگی شروع به کاهش کلاژن بدنمون میکنیم که این به خاطر سبک زندگیمون، استرس ها و غیره هست. توی این مورد انجام کارهایی که منجر میشه به انقباض صورت و سفت شدن صورتمون بدون اینکه چربی‌های صورت رو آب کنه خیلی موثره، که میشه استفاده از دستگاه‌های مثل آلتراساوند و رادیو فرکانسی. در این مورد خیلی مهمه که فردی که داره از این دستگاه استفاده میکنه فرد ماهری باشه که در لایه‌های زیادی نفوذ نکنه و چربی‌های پوستتون رو آب نکنه. و در نهایت ما استفاده از نخ‌ها رو داریم که اصلا توصیه نمیشه، به خاطر اینکه در حین این عمل میان از نخ‌های قابل جذب استفاده میکنن و به صورت برداری پوست رو میکشن و در نتیجه ایجاد زخم‌های دائمی توی صورتتون کلاژن به وجود میاد و صورت به سمت بالا کشیده میشه و به خاطر همین ایجاد زخم‌های دائمی توی صورتمون این مورد توصیه نمیشه. و همینطور جراحی‌های پلاستیک هم اصلا توصیه نمیشه، به خاطر اینکه شما حد اکثر تا 6 ماه بعد از عمل به خاطر تورمی که دارین احساس می‌کنید پوستتون خیلی خوب شده، ولی اولین چیزی که برمیگرده همین افتادگی خط فکه. در نتیجه همه این حرفا میشه گفت که افتادگی خط فک راه حل دائمی و تضمینی برای همه نداره، ولی حالا که از این موارد آگاهی پیدا کردیم دیگه گول تبلیغات رو نمیخوریم و وقتی کسی ما میگه که این راه حل تضمینیه ما میدونیم که اینطور نیست و احتمال برای ما جواب نده و راه حلش موقتی باشه. و همینطور دیگه کارهای پرخطری مثل تخلیه چربی‌ها در سرین کم و استفاده از نخ برای لیفت کردن صورت رو انجام نمیدیم. لازم بود که این ویدیو رو درست کنم به خاطر که این مشکل هم مثل روتین پوستی به ازای هر فردی متفاوته و یک راه حل مشخص نداره. اگه این ویدیو رو دوست داشتین صفحه منو توی اینستاگرام فالو کنید، اگه از یوتیوب اومدین صفحه منو سابسکرایب کنید. من شماره خودم رو هم میذارم اینجا، اگر انتقادی یا پیشنهادی داشتین خوشحال میشم با هم مطرح کنین و اینو بدونین که پریا مراقب سلول به سلول شماست. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.